سلام دوستای عزیز خوبین؟ نام اسم رویایم. یک دانه خواری ریسته دارم. بود 2 ساله. خود یک دانه قدم مادر بمسته. موقع در ایران بودیم. زندگی خوشحال داشتیم. پدرم رفت زن کرد. یک دانه دختر گرفت رفت ایران نکاح کرد. از بعد زندگی اسمتر بدتر شد. چیکار خوندیم. مادرم آل بکاری مونه. ما آل مکتب رفته نمیتونم. قلم کتابچه کی میخره. پدرم موبایل خوب بند کرده. یا قدم کب زده نتنه. خرچ خوراک رای نمید تقسیمونیه. دوستا شما دعا کن زندگی مادر بدتر نشه. زندگی مادر ما زندگی خوار ما زندگی از مادر بدتر نشه. دعا کن. دوستا شما دعا کن از خاطری مای مادر ما خوار ما زیاد جگر خونی. خداحافظ. دوستا اینی پدر من است. اینی ارچی میتونین سعی کن. دوست پدر جان شما نیلین زندگی مو خراب شد در پدر شد. پس بیاد. دوستا امی ویدیو رو میتونین شیر کنین تا که پدر جان پس میه. ایسو. خداحافظ.